عرض ادب و احترام دارم خدمت دوستان عزیز. خیلی خوش اومدین به MBT. در این ویدیو قراره راجع به ممبر واقعی اد اجباری، چیزی که داخل سایت ما هم ارائه میشه، توضیح بدم خدمتتون. ممبر واقعی اد اجباری خب از اسمش معلومه، قطعاً و 100% واقعی هستن، یعنی یک شخص حقیقی از این اکانت داره استفاده میکنه و به صورت مجازی این اکانت ها ساخته نشدن. منتها اون شیوه اد شدن داخل کانال شماست که در واقع تعیین کرده این نوع ممبر رو که ما بهش میگیم اد اجباری. این ممبرها در ازای دریافت خدماتی مجبور شدن داخل کانال شما عضو بشن. خیلی ساده تر بگم، مثلا احتمالاً دیدین داخل یک ربات دانلود از اینستاگرام یا حالا ربات‌های مختلف میخواین مثلا عضو بشین و اون خدمات خودتون رو دریافت کنین، میگن که باید داخل این کانال هم عضو بشین شما. اینو بهش میگن اجباری، یک اد شدن اجباری که در قالب ممبر واقعی اد اجباری برای شما ارائه میشه که داخل سایت MBT هم هست و ما تضمین 100% واقعی بودن اونها رو به شما دوستان عزیز میدیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه.